أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خب، کتاب ریاض الصالحین مگذاریم در کتاب نوش که میگوید کتاب الادبی. کتاب در مسئله ادب است. ادب چی است؟ ادب یعنی اخلاق. ادب یعنی اخلاق. یعنی که وقتی که عرب ادب میگوین یا در کتاب میخونیم کتاب ادب، یعنی اخلاقیات، چی سخن باشد چی یک کار باشد، فهمو، همه این را ادب میگن، همه این را اخلاق میگن. یعنی هم رفتار، هم معامله کردن، هم در سخن گفتن، رعایت کردن دایره، اینها همه در قسم چی میدارند؟ در قسم ادب، در قسم اخلاق میدارند. خب اکنون در همین مسئله صاحب کتاب بعض اخلاقات دینی را، بعض اخلاقای نیک را میخواهد برامون تقدیم بکند از رسول الله صلی الله علیه و سلم. خب اولین باب این مسئله باب الحیاء و فضله و الحث علی التخلق به است. یعنی باب در مسئله حیا است که انسان باید شرمگین باشد، حیا داشته باشد. و فضله و فضیلت حیا، این حیا چی فضیلت دارد، چی خوبی ها دارد. و الحث علی تخلق به و تشویق کناندن برای آراسته شدن به همین حیا، که انسان باید آراسته شود و انسان باید دارای اخلاق، دارای حیا باشد. پس در ان همین مسئله صاحب کتاب برای من دلایل را تقدیم میکند. میگوید آیت نمیارد، حدیث را شروع میکند. حدیث 680 عن ابن عمر رضی الله عنهما ان رسول الله صلی الله علیه و سلم مر على رجل من الانصار وهو يعظ اخاه في الحياء. میگد که از ابن عمر رضی الله عنهما روایت است که پیغمبر صلی الله علیه و سلم مر علی رجلین من الانصاری، یعنی گذشت به نزد دو مرد انصاریه. و هو یعظ اخاه فی الحیاء، یعنی در حالی که همون مردها یعظ پند و نصیحت میداد برادرش را در مسئله حیا، در مسئله شرمگینی، یعنی که پندش میداد، یعنی که برادرش بسیار بگیم شرمگین بود، بسیار با حیا بود. این مرد اون را پندش میداد، یعنی که تا بسیار با حیای بد نشه و خلاصه میخواست که کمی از حیاش کاسته شود و کم کرده شود، فهمو؟ از این حساب پندش میداد، یعنی که نصیحتش میکرد برای کم کردن حیاتش. فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم، پس میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم اون مرد رو گفت که دعه فان الحیاء من الايمان، گفت به حال خودش گذار وی را، دعوین به حال خودش بگذارش، نمون با همه حیاش باشد. فان الحیاء من الايمان، پس هر آینه حیا یعنی شرمگینی از ایمان است، یا قسمی از ایمان است، بخشی از ایمان می باشد حیا، یعنی حیا از ایمان است. پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم معنیش کرد از نصیحت کردن که به حیاگی کن گفته، به حیات کم بکن گفته بود، پیغمبر معنیش کرد که به حال خودش بگذار. حدیث متفق علیه است. خب بعد از این حدیث 681 و عن عمران بن حسین رضی الله عنهما قال، از عمران بن حسین رضی الله عنهما روایت است که گفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت که الحیاء لا یأتی الا بخیر، یعنی حیا نمی آرد مگر اینکه خیر، یعنی که حیا نمی آرد مگر اینکه خیر، یعنی که حیا همیشه با خیر یک جا است. انسانی که حیا دارد در خیر است. حدیث متفق علیه. و فی روایت لمسلمین، در یک روایت دیگر از امام مسلم و مردگی است که میگوید که الحیاء خیر کله، یعنی که حیا خیر است همه اش، همه حیا خیر است. او قال، یا در روایت دیگر میگوید که الحیاء کله خیر، یعنی که حیا همه حیا خیر است. خلاصه حیا همش خیر می باشد، همش زیر خیر نهفته است. خب
این بود حدیث 681. بعد از این حدیث 682 و عن ابی هریره رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال، یعنی که از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که هر وینا پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که الایمان بضع و سبعون او بضع و ستون شعبه. پیغمبر گفت که ایمان 60 و چند یا 70 و چند شاخه دارد، 60 و چند یا 70 و چند شاخه دارد. فافضلها قول لا اله الا الله، پس بهترین و افضل ترین شاخه های ایمان این گفتن لا اله الا الله هست که انسان لا اله الا الله میگوید، این افضل ترین بزرگترین شاخه ایمان است. و ادناها اماطه الاذى عن الطریق، و پایین ترین شاخه های ایمان اماطه الاذى عن الطریق است، یعنی که اماطه یعنی که دور کردن یا برداشتن، اذا یعنی که هر چیزی آزار دهنده، خس و خاشوک، هر چیزی که آزار میتید از راه گرفته دور کردن، از راه بیراه کردن. این همچنین از ایمان است که انسان در راه یک چیزی آزار دهنده را میبیند، از راه یعنی مش میکند تا اینکه بعد اینها میگذشتگی ها آسیب نبینند. این هم از ایمان است. والحیاء شعبه من الایمان، پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت که حیا همچنین شعبه از ایمان است، یعنی بخش یا قسمی از ایمان است. حیا هم از ایمان می باشد. حدیث متفق علیه است. خب بعد از این حدیث 683 و عن ابی سعید الخدری رضی الله عنه قال، یعنی که از ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت است که گفت کان رسول الله صلی الله علیه و سلم اشد حیاء من العذراء فی خدرها. میگه که بود رسول الله صلی الله علیه و سلم اشد حیاء، یعنی که بسیار ترین حیا دارنده یا که شرمگین ترین انسان ها، من العذراء فی خدرها، یعنی از دختری که در زیر چادرش است. یعنی دختر چطوری که عروس می شود در زیر چادر، بگیم در حالت سختترین حیاداریش هست. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه از انا همون دختر زیر چادر دیده حیاش زیادتر بود. میگه فاذا رأى شیئا یکرهه عرفناه فی وجهه. فاذا رأى شیئا، هنگامی که پیغمبر صلی الله علیه و سلم میدید چیزی را، یگان چیزی را میدید، یکرهه یعنی همون چیز دوست نمیداشت، یگان چیزی ناخوب رو میدید، عرفناه فی وجهه، یعنی ما میدونستیم پیغمبر صلی الله علیه و سلم رو از رویش، یعنی که از رویش ما درک میکردیم که همین چیز برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم خوش نیامده ایستاده است و ما از روی پیغمبر صلی الله علیه و سلم معلوم بود ناخواستن همون چیز یا دوست نداشتن همون چیز. این حدیث متفق علیه است. بعد از این میگه قال العلماء، یعنی علما گفتگی هستند که حقیقت الحیاء خلق یبعث علی ترک القبیح. میگن که حقیقت حیات یعنی واقعه و با معنای کامل حیات، خلق اخلاقی است که یبعث علی ترک القبیح، یعنی که تشویق میکناند یا میبرد انسان را برای ترک کردن عملهای قبیح. ترک القبیح یعنی عملهای زشت، یعنی که حیا همین است که انسان را میرساند به ترک کردن عملهای زشت. و یمنع من التقصیر فی حق ذی الحق، و حیا واقعش همین است که منع میکند انسان را از کوتاهی کردن فی حق ذی الحق، یعنی که در رساندن حق صاحب حق، یعنی که در کوتاهی کردن در حق ذی حق، یعنی که انسان را به همین چیز از همین چیز منع می‌دارد. و یمنع یعنی باز می‌دارد انسان را از کوتاهی کردن در حق ذی حق، یعنی که یک انسان حقش باشد یا یک مسئله شرعی را پرسیدن باشد
یعنی به این درجه نشود که حیا سببی محروم شدن از حقش شود. یعنی این طور به این درجه باید نباشد. یا که مثلا یک مسئله شرعی هست، حیا نکند که حلال و حرامش نپرسیده بماند یا که در معصیت برود. تا این درجه یعنی که انسان باید میگه حیا نرساند. اگر که این در رساند دیگه بعد حرام میشه، دیگه حیا نیست. حیا همین است که انسان را به عملهای نیک تشویق میکناند. و روینا عن ابی القاسم الجنید رحمه الله قال، یعنی که روایت کردگی است میگه از ابوالقاسم جنید رحمه الله که گفتگی است که الحیاء رؤیت الالاء، میگه که حیا دیدن نعمت ها است. حالا میگه ای النعم یعنی نعمت ها، یعنی که حیا دیدن نعمت ها است. و رؤیت التقصیر، و حیا همچنین دیدن کوتاهی ها هست که فیتولد منها حالت تسمى حیاء، پس به وجود می آید در بین همین دو چیز، یعنی دیدن نعمت ها و دیدن کوتاهی ها، دیدن نعمت و دیدن کوتاهی ها از بین همین دو چیز پدید می آید یک حالتی که تسمى حیاء، انا همون چیز را حیا نامیده می شود. یعنی حیا در بین این دو چیز، در بین دیدن نعمت و در بین دیدن کوتاهی ها، در این بین یک حکمی هست یا حالتی هست که میگه نامیده می شود حیا. خب این باب بود در مسئله حیا. بعد از این مگذره در باب حفظ سر، در مسئله حفظ کردن سر، که انسان باید سر و راز و اسرار دیگر کس را باید حفظ کند. خب در این باره امام نووی رحمه الله اول یک آیت میارد، بعد مگذره در قسم حدیث ها. میگه قال الله تعالی، الله سبحانه و تعالی فرموده است که و اوفوا بالعهد ان العهد کان مسئولا، یعنی که وفا بکنید به عهد و پیمان، وفا بکنید به عهد و پیمان. ان العهد، هر آین عهد و پیمان، کان مسئولا، یعنی که بود پرسیده می شود از اون. یعنی که کانه را ترجمه نکرده می شود که ان العهد کان مسئولا، یعنی که هر آین عهد سوال خواهد شد، یعنی که عهد پرسیده خواهد شد. عهد در روز قیامت الله سبحانه و تعالی انسان وعده دهنده و پیمان بستنده را در روز قیامت الله میپرسد از عهد و پیمانش. یعنی این آیت را امام نووی برای چی آورد؟ برای حفظ کردن سر. به خاطر اینکه یک انسان یک کس در امانت میگوید یک سر و اسرار شه، مثلا اون انسان عهد میبندد که نه به کسی نمیگویم، پس باید خیانت نکند در عهد بسته‌اش. اگر عهد بسته‌اش در خیانت کرد، حتما در روز قیامت الله سبحانه و تعالی از این پیمان شکنیش اون انسان را میپرسد که پیمان شکنی کرده است. خب بعد از این مگذره در قسم حدیث 684 عن ابی سعید الخدری رضی الله عنه قال، یعنی که از ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت است که گفت قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که این من اشر الناس عند الله منزلة یوم القیامة الرجل یفضی الى المرأة و تفضی الیه ثم ینشر سرها. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت که این من اشر الناس عند الله منزلة، هر آینه گفت از بدترین مردم ها در نزد الله سبحانه و تعالی جایگاه دار، منزلتن کسی که جایگاه دارد، مکان دارد، یعنی بدترین مکاندارها از بین مردم در نزد الله سبحانه و تعالی یوم القیامتی، در روز قیامت، الرجل یفضی الی المرأة، مردی که یفضی الی المرأة یعنی همبستر می شود با زنش، یعنی که با زنش همبستر می شود و تفضی الیه، یا اون زن با همسرش، با مرد خودش، شوهرش همبستر می شود. ثم ینشر سرها، بعد فاش میکند سری اون زن را، یا اون زن سری این مرد را فاش میکند. یعنی که همبستر شدگیشان را، سری که بین مرد و زن هست، بعد همبستر شدن اون را فاش میکند، اون را اعلان میکند، اون را برای دیگرها نقل میکند. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه که بدترین مردم از روی جایگاه در روز قیامت در نزد الله سبحانه و تعالی انا همین انسان فاش کننده
هم بیسترش است، فاش کننده همخوابه اش است، اینه که زن باشد براش مرد یا که مرد باشد همخوابگی با زنش را برای دیگرها فاش کردن. رواه مسلمون، این حدیث را امام مسلم روایت کردگی هست. خب بعد از این حدیث 685 دیگه، این حدیث طولانی است، اینش انشاءالله درس آینده. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.